درباره جنراتورهایی که ساختین ببینید ما معلومات بدین. 2.5 کیلوواتش ضایعاتش است و 5 کیلووات برق استاندارد میده. نه تیل میخورن، نه گاز میخورن، نه مبلین میخورن، نه آب میخورن. جنراتور رو که ساختین فعلا تا منطقه که شما زندگی میکنین آیا امکان است که تمام منطقه تان برق بده؟ تجارای ملی ما را کمک کنم و میتونیم از این تا 2000 کیلووات هم بسازیم که هر منطقه را میتونیم منطقه و منطقه ما برق بده. کسایی که فعلا بیکار هستن میتونن بیاین چند نفر یک جا بیاین و انجینیر صاحب فرمایش بدن که برشان یک ماشین بسازن و برن کار و بارش رو کنن. اکثر ما تقریبا 2000 لیتر مایع ظرفشویی و شیشه پاکان 2000 لیتری تولید میتونه کنن. درباره ازی برای ما بگو که ابی مایع که شما تولید میکنین مایع ظرفشویی گفتین، مایع لباسشویی گفتین. مایع ظرفشویی میتونیم ساخته و جلمگیج، وایتکس، شیشه پاکان، صابون، پودر تمامش هم میتونیم ساخته. سلام های خود تقدیم میکنم به تمام بیننده های عزیزی که ما را فعلا از چینل یوتیوب ما هایپر میدیا بیننده هستند. امید دارم که یک جا زیر یک سقف با خانواده هایتان یک جا زندگی کنین. باز هم من مهربان هدایتی در خدمت شما هستم. امید دارم برنامه های ما را تعقیب کنین و با کامنت های بسیار مقبولتان ما را حمایت کنین. دوستای نازنینم در برنامه امروز خود من دیدار میکنم همراه یکی از هموطنان گل ما که واقعا با استعداد هستند. استعدادشان قابل قدر است. اینا فعلا یک جنراتور ساختین که جنراتورشان واقعا حرف نداره. بیشتر امروز میمونیم و صحبت میکنیم درباره ازی که از کدام مواد به خاطر ساخت جنراتورشان استفاده کردن و بجز ازی که جنراتور ساختن دیگه کدام وسایل ساختین. فعلا که من امروز مهمان برنامه هستم. سلام، وقتتان بخیر. سلام عرض ادب خدمت شما. انشالله سلام به ملت غیر افغانستان. احمد زبیر پیرزاد هستم، یک تن از کسانی که در شهر افغانستان در کابل زندگی میکنم. بسیار زیاد خوب. درباره جنراتورهایی که ساختین ببینید ما معلومات بدین. بله، ما جنراتور رو ساختیم که تقریبا جنراتور از 7.5 کیلووات و 2.5 کیلوواتش ضایعاتش است و 5 کیلووات برق استاندارد میده. نه تیل میخورن، نه گاز میخورن، نه مبلین میخورن، نه آب میخورن، یعنی چیز نمیخوره. فقط مصرف از اینا یک سال بعد 100 افغانی یا 6 ماه بعد 100 افغانی یک 5 ولت است برش تبدیل میشه و شب و روز چالان میباشه. بسیار زیاد خوب. به خاطر ساخت جنراتور وقتی که شما ایرا ساختین از کدام مواد استفاده کردین؟ وقتی که ما طفل بودم در زمان طفولیت ما رشته تکنیک بسیار خوش داشتم. پدر ما انجینیر تکنیک طیاره بودن، خدا ببخششان وفات شدن. و ما از اون وقتی که طفل بودم خوش داشتم با تمام وسایل برقی دسترسی داشته باشم و شکر خدا در تمام چیز دسترسی دارم. بسیار زیاد خوب. جنراتورهایی که ساختین چقدر برق میتونه تولید کنه؟ این جنراتور رو که ما ساختیم یک دانش ساختم و 10 کیلووات تولید میکرد برق. کوره این نفر به شلگی قندار از پیشم بردن و جنراتور دومی را که ساختیم فعلا 5 کیلووات برق استاندارد تولید میکنه. بسیار خوب. و خوبی از این چی است که نه صدا داره نه دود داره. بسیار عالی. باز چقدر مدت وقت در بر گرفت ساختنش؟ ساختن از این تقریبا یک 3 ماه مرا با تشویش کرده بود. از این جنراتورها دیگه مملکت هم خواستن که بسازن و از اونا مشکلشی بود زمانی که مصرف سرش منداختی جنراتورشان آهسته آهسته سایکلش مشکست، دورشان کم میشد و این نمیتونست کار کنه. الحمدلله ما که ساخته این جنراتور مشکلات اونا را دیده اونا چی مشکلات داشتن، از خاطر مشکلات از اونا ما این جنراتور که ساخته این جنراتور میتونه که 5 کیلووات برق استاندارد بده و بدون کدام مشکل بدون کدام گپه. هنوز کارایشان مانده، کورش مانده، یگان چیزایش مانده. انشالله او را به زودترین فرصت جور میکنیم. بسیار زیاد خوب. جنراتور رو که ساختین فعلا تا منطقه که شما زندگی میکنین آیا امکان است که تمام منطقه تان برق بده؟
این جنراتورایی را که ما ساختیم فعلا این حدود 5 کیلووات یعنی هر کیلوواتش یک خانه اگر بتونه تلویزیون و گروه تمام چیزای خود پرتن 1 کیلوواتش مربوط یک خانه میشه. اگر دولت ما مؤسسات خارجی و تجارای ملی ما را کمک کنه ما میتونیم از این تا 2000 کیلووات هم بسازیم که هر منطقه را میتونیم منطقه و منطقه ما برق بدیم. انشالله این امکاناتش هست. بسیار زیاد خوب. چطور خواستین بیاین یک جنراتور بسازین؟ این مفکوره را از کجا کردین؟ به خاطر از اینکه در ملت ما یا برق از ایران تاجیکستان خریده میشه یا برق از ممالک دیگه میخواین که برق دیجه برن و در مقابل از او پول بپردازن. انشالله تعالی اگر دولت ما را کمک کنه ما میتونیم به سطح بالای از این بسازیم که ضرورت دیگه نباشه که ما از تاجیکستان از اینجا برق بگیریم و هر خانه افغانستان باید از این جنراتور یک دانه داشته باشن تا بل برق هم بسیار زیاد بالا میه قیمت میه و این جنراتورها میتونه برای فابریکات برای مؤسسات برای تمام جای این جنراتورهای ما انشالله کار بده. خوبی از این چی است که زمانی که سولار مردم استفاده میکنه آفتاب نباشه سولار کار نمیده. سولارهای بادی استفاده میشه باد نباشه کار نمیده. مگر این جنراتورهای ما که هست انشالله با توکل خدا اگر باد آفتاب تمام چیز نباشه اینا کار خدا میکنه. بسیار خوب. بسیار زیاد عالی. در ساخت جنراتور خودتان به تنهایی تمام چیزش پیش بردین یعنی دیگه کسان بود که همکاریتان میکرد؟ تمام یک بخش ولنکاری یا باشه یک نفر برام ولنکاری کردن دیگه در بخش ساخت سازی و همین سیستم ازی تمامش انشالله تعالی خود میره کار کرده. بسیار زیاد خوب. چقدر مصرف آمده بالای ساخت جنراتورتان؟ فعلا به خاطر از اینکه دانایی آدم اگر جور کنه مصرف کم تر بالا میه اگر باز آدم عمده پرزه بخره باز مصرف کمتر میشه. یک جنراتور ما را که ساختیم فعلا یک چند چیزش کمبوتی هم داره و کمبوتیاش انشالله تعالی میتونیم که با توکل خدا او را هم جور کنیم و تقریبا مصرف از این تا 1,50,000 میشه که کل این مشکلش که یعنی کور تمام چیزایش. بسیار خوب. درباره تحصیلاتتان ببینیم دائما بگویید که آیا شما در بخش همین ساخت جنراتورها کدام درس خاص خواندین یعنی هم قسم استعدادتان است که بیاین بسازین جنراتور؟ نه خیر من درس تا صنف 10 خواندم مگر در جای کار کردم همون کسایی که درس خواندن اونا بر ما پشت دست بودن. معلوم میشه استعدادتان. قربان شما. تنها یک بخش جنیتر نیست بخشای دیگه هم هست که ما بخشای تولیدی ساختیم کورا به خاطر زمین ساختیم که مردم ما بیچاره است هر کس در خانه فعلا یک نفر کار میکنه 10 نفر نانخور است. ما میخوایم در خانه افغانستان یک سیستم جور شود که 9 نفر کار کنه یک نفر راحت دیگه بشینه. بسیار زیاد خوب. بجز از اینکه جنراتور ساختین دیگه کدام چیزا رو اینجا شما ساختین؟ بجز جنراتور ما مکسرهای تولیدی جور کردیم که مکسرهای تولیدی ما انشالله تعالی از پاکستان ایران یا کده تمامش شکست میده با توکل خدا چرا پاکستان ایران از گیربکس های موتور مکسرها را جور میکنه. ما از گیربکس های موتور جور کردیم 100 دانه موتور از اینا بسوزه یک دانه موتور ما سوخت نداره انشالله تعالی دیگه در پولیش چندین رقم تولید ما داره. بسیار زیاد خوب. اگر کدام شرکت یا کدام تجار ما بخواین بیاین بالای شما و سرمایه گذاری کنن بگوین برای ما اما قسم ماشینا را بسازین ما همراه شما همکاری میکنین پیشنهادشون قبول میکنین؟ بله ما نیاز داریم به تجار به تمام مؤسسات خارجی دولت عزیز ما نیاز داریم تا ما در این شهر هستیم ما بتانیم هر خانه افغانستان روشنیشه چراغ یعنی ما روشن کنیم. ما با تجار تمام اشخاص که نام بردم ما بر تمامش ضرورت داریم. در شرایط فعلی شاید خودتان بیشتر متوجه شده باشین که پرچاوی‌های برق بسیار زیاد است.
هر کدام ما در هر منطقه ما اگر از این قسم جنراتورها بیایم استفاده کنیم، نیاز نیست که ما بریم برق تحویل کنیم، نیاز به این نیست که ما از وسایل دیگه که دودزا هستن استفاده کنیم، چون این جنراتور نه صدا داره نه دود داره نه از تیل استفاده میشه. بسیار یک جنراتور عالی است که میتونیم همه ما در هر منطقه که زندگی میکنیم استفاده کنیم. آقای پیرزاد اگر اجازه خودتان باشه بریم وسایل دیگه که شما ساختین رو ببینیم، دای ما معرفی بگیریم. بفرمایید، مشکل نیست، بیاین بفرمایید. بسیار زیاد خوب. دوستای عزیز، فعلا جای رسیده که ما آمدیم اینجا دیگه وسایلی که آقای پیرزاد اینجا ساختن و اختراعات داشتن برای شما معرفی بگیریم. در جایی که آمدیم واقعا مثل یک ورکشاپ برای ما معلوم میشه. آقای پیرزاد بجز از اینجا که شما ورکشاپ دارین دیگه جایی هم دارین؟ خیر، فعلا نمی جایی که هستیم فعلا نمیجا یک کم کم وسایلایی را که خواستیم جور کنم از اونا و پرزجاتش یا یپایش آوردیم و میجا ساختیم. فعلا یک مکسر که شما از اینجا مشاهده میکنید، این مکسر ما تقریبا 2000 لیتر مایع ظرفشویی و شیشه پاکان 2000 لیتری تولید میتونه کنه این مکسر ما. و این مکسر دیگه ما که است ایرک ساختیم، ای از گیربکس های موتور جور کردیم. ایران پاکستان اینجا تمامش از گیربکس های موتور جور میکنه. ما خواستم که یک چیز بالاتر باشه و تولید بالاتر باشه و از اونا زور قوتش بسیار 2 برابر 3 برابر اضافه باشه. این مکسر را که جور کردیم، این مکسر در 30 دقیقه میتونه ماشین مایع لباسشویی را تولیدش کنه و کریم لباس هم میتونه تولید کنه. و در بین از این مکسر هم تقریبا چندین آیتم دیگه است که در این پارت این مکسر مکس کرده میتونه. بسیار خوب. با ساخت از اینا چقدر مصرف داشته؟ چقدر پول مصرف کردین؟ تقریبا در مصرف ساخت از این 2 دانه مکسر تقریبا ساخته. اینا را چرا بار اول بود من ساختم، مصارفات ما یک ذره زیادتر شده. انشاءالله تعالی اگر باز خواست برای مردم ما باشه یا هر خانه ای را که بخواه که مکسر ما برش بتیم، میتونیم از این مکسرها انشاءالله با قیمت مناسب برشان بدیم. درباره ازی برای ما بگو که این مایع که شما تولید میکنین، مایع ظرفشویی گفتین، این مایع لباسشویی گفتین، درباره تولید ازی ببینیم دائما معلومات بدین که کدام مراحل در بر میگیره، از کدام مواد استفاده میشه. ما تقریبا 7 آیتم 8 آیتم ما میتونیم ساخته. مایع ظرفشویی میتونیم ساخته و جلمگیر، وایتکس، شیشه پاکان، صابون، پودر، تمامش هم میتونیم ساخته. دیگه انشاءالله تعالی که فعلا تمام چیزهای ما که هست کیمیکال است و اگر ما سر موادهای عضوی کار کرده رایستیم که دیگه ما از بوتا استفاده کنیم، موادهای عوض کیمیکال بوتا استفاده کنیم که ما یک شامپوی جور کردیم که تمامش مواد گیاهی است، هیچ نوع کیمیکال نداره و او را یک کمپانی کلان بزرگ از ما قرارداد کرده که ما مواد بر از اینا موادش ما جور میکنیم و دوباره بر از اینا میتیم. خوبیش این است که سفیدی مویه سیاه میکنه در شستن و ریزش مویه استاد میکنه و یک نوع احساس آرامش برای خود انسان میده، چرا تمامش مواد گیاهی است و تمامش از بادام و یپا کار گرفته شده. بیننده های عزیز، واقعا اینجا ماشینایی است که بسیار زیاد عالی هستند. برای اولین بار قسم یک ماشینا با وسایل بسیار ساده ساخته شده. کسایی که فعلا بیکار هستن میتونن بیاین چند نفر یک جا بیاین و انجینیر صاحب فرمایش بدن که برشان یک ماشین بسازن و برن کار و بارش رو کنن، چون فعلا شرایطی است که بعضی از جوانای ما بیکار هستن، کار که پشت دروازه خانه و همه ما نمیاد. فقط خودمون که تلاش زحمت بکشیم میتونیم
صاحب کار و وظیفه شویم. آقای پیرزاد، شما خواستتان از مردم چیست، از دولت چیست، کسایی که فعلا ما را بیننده هستند چه خواست داری ازشان؟ تشکر زیاد میکنم. فقط خواست ما از مردم مینمی است که در حالتی که بودین امیدتان از نتین. پشت هر تاریکی روشنی است. انشالله تعالی خدا سرکلی روشنی میکنه و همت کار بسته کنین، همت به کمر بسته کنین تا ما این ملک ما، این وطن ما در بیچارگی هستیم فعلا، با وجود که هیچ کمک جهانی نداره. از خود امارت اسلامی خواهشمند هستیم تا ما را کمک کنه. ما فعلا چند قلم مال ساختیم و ما بتانیم 1000 قلم مال دیگه مکسرهای تولیدی بسازم و این چیزایی را که ساختیم میره بتانیم رشد بدیم و برند ما که از برند اوکی برند است که در افغانستان تا بالا کس نداره بنام برند اوکی و اوکی که از مانایش ابجکشن کیلر است. یگان طور اوکی را میفهمی چیز میگه درست از گود از صحیح است، نه خیر. اوکی مانایش ابجکشن کیلر است. دیگه ما بتانیم همون کسایی که ناتوان شده، همون کسایی که میگه از دست ما کار نمیشه، اونمو کسا را ما بتانیم در کار، در وطن خود، در ملت خود در سر کار بسازه. بسیار زیاد خوب، بسیار زیاد خوش شدم که امروز همراه شما برنامه داشتم. بسیار زیاد تشکر که وقت ارزشمندتان دادین. بیننده‌های عزیز، واقعا فعلا در شرایط فعلی برای ما جای افتخار است که یکی از هموطنان ما بیاید یک قسم اختراعات جدید بکنه، زمینه کار به دیگه جوانای ما فراهم کنه. واقعا جای افتخار است. کسایی که ما را فعلا بیننده هستند، تجارا یا یگان شرکتایی که ما را از چنل یوتیوب ما هایپرمدیا بیننده هستند، خواهشان که بیاید هموطن ما را کمک کنه و امی قسمی کمک کنه که کارش پیشرفت بتانه دیگه چیزهای جدید برای ما برزه بگیره. بیننده عزیز، این بود برنامه امروزی ما. امیدوارم از برنامه امروز ما لذت برده باشین. شما را میسپارم به الله متعال. برنامه های بعدی ما فراموش نکنین. الله مددگار همه‌تان.